همه باید تلاش کنیم. شما یه جور تلاش میکنیم، من یه جور تلاش میکنم. خب الحمدلله شماها جوونید، تلاشتون هم آسونتره هم موفقتره. ما دیگه سنین پیری و سنین در واقع به طور متعارف بازنشستگی، منتها ما بازنشستگی نداریم. ما هم تا اون دم آخر باید حرکت کنیم، لکن کار خودمون رو میکنیم. من به شما عرض بکنم، بنده همین روزهایی که الان در خدمت شما هستیم، من کارم رو از ساعت 5 صبح شروع میکنم. یعنی شروع کار من از ساعت 5 صبحه. بعد از نماز صبح میرم مشغول کار میشم تا بعد بیاییم درس بگیم، بعد بریم یه استراحتی بکنیم، باز مشغول کار بشیم تا ظهر و تا عصر و تا حالا هر وقت که بشه تا شب. الان هم که نزدیک ساعت 10. بنده ساعت 10 و ربع 10 و نیم دلم میخواد بخوابم معمولا اگر بشه. کار باید کرد برادران، هرچی میتونید از این جوانی استفاده کنید. جووناتون رو هم تشویق کنید. کار بزرگی در پیش دارید برای اداره این کشور. این کشور به شما جوونا در آینده احتیاج داره.